اونجا خانه ایرانه و چون شما ایران شناس هستید، خانه شما هم هست. ما خیلی دوست داشتیم که یک کمی زودتر شروع بکنیم جلسه رو، ولی هوای برلین از دیشب با ما یار نبود. همه رو به زحمت انداخت. دوستانی که از لهستان اومدن با 3-4 ساعت تأخیر، دوستانی که از تهران ساعت 5 صبح باید پروازشون میشست ساعت 7:30 رسید و این تأخیر رو هنوز در آقای پروفسور فراینر هم میبینید که از وین دارن میان به شتاب تا خودشون رو ما برسونن. ما دوره قاجار رو انتخاب کردیم. دوره قاجار دوره بسیار مهمی برای ما هستش. در مراکز ایران شناسی در آلمان و کشورهای اروپایی مطالعات تاریخ معاصر ایران خیلی متنوع نیست، در حالی که در آمریکای شمالی مطالعات تاریخ معاصر ایران جدیتر مورد توجه قرار گرفته. با این حال عمق ایران شناسی در اروپا که با زبان شناسی شروع شد و ادامه پیدا کرد، ظرفیت مهمی رو داره برای ما و برای دنیای ایران شناسی. و از این جهت فکر کردیم قاجار رو به عنوان یک گزینه تازه مورد توجه قرار دادیم. قاجار به ترتیبی هویت گذشته ما رو احیا کرده. اگر اسطوره های ما رو نگاه بکنم، از رستم، شاهنامه، آن چیزی که میتولوژی ما بود و با فردوسی زنده شد، در زمان قاجار با زبانی تازه عرضه شد. نمونش نقاشی قهرخانی، نمونش نقالی هایی که صورت میگیره. رستمی که در تصویر فکر ما بود با اندیشه فردوسی برای ما به وجود آمده بود، قهرمانانی که از مناطق مختلف ایران برخواسته بودند تا ایران زمین رو بسازند، در دوران قاجار شکل پیدا کردند و بر دیوارها قرار گرفتند و بیان میان مردم عامی آمدند به کمک نقالان. در دوران قاجار ارتباط میان مذهب و ملیت ما در شکل تازه‌ای از بعد از دوران صفویه خودش رو نشون داد. ما قبل از اسلام هم رابطه بین دین و دولت رو داشتیم، اما این همین گونه پیوسته و ادامه تا به امروز به دلیل تلاشی که دوران قاجار به کار برد تا اون رو احیا بکنه شاید به ما رسیده. دوران قاجار دوران هنر هم بود، دوران فرهنگ عامه هم بود و همه اینها به ما این امکان رو داد تا این دومین کارگاه رو به دوره قاجار اختصاص بدیم. خیلی سپاسگزاریم از اینکه با همه دشواری در این وضعیت هوای برلین خودتون رو رسوندید. امیدوار هستیم که لذت ببرید از گفتگوهایی که انجام خواهد شد. ما اینجا یک مشکل کوچیک داریم. اون این هستش که برخی از دوستانی که از لهستان اومدن شاید آلمانی ندونن یا از ایران، و گاهی اوقات مجبور میشیم که این گوشی‌ها رو جابجا بکنیم به خاطر اینکه فقط روی این میز میتونیم امکان ترجمه همزمان رو فراهم بکنیم. بنابراین اگر دوستانی که دو زبانه هستن از این فضای مقدار فاصله بگیرن، به نظرم کمک میکنه به اونهایی که نمیتونن آلمانی رو خیلی خوب درک بکنن و از طریق همکار محترمم مترجم
جلسه آقای کیانفر میتونن این گفتگو رو با ما ادامه بدن. من اجازه بخوام اول از شما خواهش دارم افتخار خودتون این کف بزنید که هم گرم بشین و هم سخنران اول ما با یه تغییری که به خاطر نیومدن آقای فراینر یا تشکیل آقای فراینر هستش، خانم دکتر کارولینا راکوفسکایا اسکری هستن. درست هست؟ اگر راکوفسکا اسکری. خانم دکتر کارولینا راکوفسکا از کراکوف اومدن با مرحوم قیصر امینپور و با آثار ایشون مطالعات ایرانی رو شروع کردن. کراکوف یکی از مراکز تاریخی مطالعات ایرانی در اروپا است و خوشحال هستیم که پذیرفتن در این جلسه ما رو همراهی کنن با موضوعی که اختصاص داره به یکی از مسائل جذاب برای جوامع اروپایی، نقش زن در ادبیات و ادبیات قاجار. من بیشتر صحبت نمی کنم و از سرکار خانم خواهش میکنم که سخنرانی خودشون رو ارائه کنم. این نیست ممنونم که من چه دعوت شدم و سعی میکنم مثلا اون رو کنم بزنم که ترجمه میشه هم زمان. همطور که آقای مجانی فرمودن، من میخواستم کمی در مورد نقش زن در ادبیات قاجار به شما توضیح بدم. پس این شاید از دیدگاه کل قضیه، وقتی به کل قضیه نگاه کنیم، این در واقع چه پاشیه خورده به نظر برسه، ولی سعی کنم که این پاشیه را جالب بشه. بلندتر هم صحبت کنم؟ چشم با بلندتر هم صحبت می کنم. همونطور که حتما اکثر دوستان که اینجا هستن خیلی خوب آگاه هم، در ادبیات کلاسیک فارسی نقش زن همچین نقش فعال نبوده و بیشتر با شخصیت‌های منفعل رو در رو میشید که استثناهای نسبتاً کمی از این قاعده وجود دارن، مثل آثار فردوسی، نظامی، ولی در برخی شاعران و نویسندگان بیشتر این ویژگی وجود دارد که نویسنده از دید مرد به قضیه نگاه میکنه و زن در واقع فقط یک تصویر ایدئالیستی قراره باشه و قراره در یک محدودیت نقش بمونه، یه نقشی که براش ساخته شده و بنابراین خیلی با زنهای واقعی، خیلی با ویژگی های یک زن واقعی در این ادبیات برخورد نیستیم و این وضعیت در زمان قاجار همچنان، در بیشتر زمان قاجار همچنان برخواست، خیلی تغییر نمی کنه. در واقع این دوره ناصرالدین شاه به بعد که کم کم یک نمونه هایی از این پیدا می کنیم که این وضعیت تغییر می کنه و این در واقع میتونیم از چند زاویه به این قضیه نگاه بکنیم، یعنی از یک زاویهش که حتما اینه که زنان داریم که به میدان ادبیات وارد میشوند و دست به قلم میشوند و اینها چه بسا که شاهزادگان هم هستند، به خصوص در قرن 19 هم خیلی هاشون در واقع از خاندان قاجارن که دست به قلم میشن. از طرف دیگه هم بین اصلاح طلبان کم کم این تصور به وجود میاد
که باید یه طور دیگه به زن نگاه کنن و اینکه این زن رو باید بهش در واقع مقام اگه میشه گفت مساوی با مرد را بدن، باید بهش اجازه بدن که با زبان خودش شروع کنه به حرف زدن. و اینجا البته خیلی در این مورد صحبت نمی کنم، ولی در آثار نویسندگانی چون آخونزاده مثلا این یا کرمانی این مسائل پیش میاد و مطرح میشه و زن را در واقع کم کم اونها اون آمادگی اولی را فراهم می‌سازند که زن به طور کلی وارد میدان بتونه بشه. ولی خوب اون صدای خاصی بخشیدن به زن یک در واقع پروسه است که طول میکشه و همینجوری فقط با فهمیدن اینکه یک چیزی در این زمینه کمه و اینکه احتیاج به چنین تغییراتی لازمه، خود فهمیدنش هنوز کمه و چه بسا که در این ادبیات میتونیم در واقع عکس اون چیزی را ببینیم که واقعا در جامعه اون موقع برقراره. از جمله اگه شما به داستان‌های عاشقانه نگاه بکنید، مثل یکی از اولین اینجور داستان‌ها، رمان‌ها، شمس و طغرای خسروی، متوجه میشید که اونجا هرچند زن به ظاهر نقش مهمی ایفا میکنه و به ظاهر بسیاری از روایت داستان به اون مرتبط میشه و بدون حضور اون در واقع نمیتونه داستان پیش بره، بلکه اون تصوری که از اون زن به دستمون میاد یه تصور سطحیه، یه قالبیه و در واقع مشخصات شخصیت را ما کمتر میتونیم از این به دست بیاریم. اون مشخصاتی که به دست میاد شاید بیشتر مرتبط به دوره باشه، همونطور که عرض کردم. از جمله همون شمس و طغرا که اسمش آوردم، اونجا هرچند یه داستان عاشقانه است و با یه عشق خیلی گرمی رو در رو میشیم، بلکه برخلاف اون انتظاری که شاید یه خواننده غربی داره حتما و احتمالا یه خواننده ایرانی هم همینطور الان، در اون زمان شخصیت اصلی مرد مجازه که چند بار عاشق بشه، مجازه که بیش از یک زن بگیره و اون دختری که این همه دوستش داشت و این همه مثلا قرار بود داستانشون استثنایی باشه و قرار است آخرش، یعنی اونا در همون عشق در واقع مرد در همون عشق از دنیا میره، این تمام نمیشه، ولی بهش اجازه داده میشه از طرف زنش، اجازه داده میشه که دوباره عاشق میشه، دوباره زن بگیره، حتی تشویق هم میشه برای این کار. بنابراین اون تصویری که از عشق رمانتیک در همینطور که گفتم در فرهنگ غرب باشه، حتی در فرهنگ امروز ایران وجود داره، اون موقع خوب هنوز خیلی فرق داشت. و اون تصوراتی که ما در واقع تا دوره مشروطیت میتونیم در ادبیات قاجار پیدا بکنیم کم و بیش از همین دستن، یعنی زن یا یه ایدئالیه یا یه نقشی ایفا میکنه و از ویژگی های شخصی، ویژگی های فردی کمتر در واقع برخورداره، تا که میرسیم
به دوره مشروطیت و اینجا کم کم و دوباره البته اول یه پروسه است که باز خیلی بعد از تا بعد از مشروطیت طول میکشه که این پروسه در واقع تکامل پیدا بکنه، ولی کم کم اینجا اولین نشانه هاش پیداست. و از جمله یک داستان بلند به عنوان عروسی مهرنگیز که در ایران نو در سال 1305 چاپ می شد و در واقع قسمت چاپ می شد. داستانیه که این دغدغه‌های عصر جدید را نشون میده و اون تغییراتی که در دید جامعه نسبت به زن ایجاد میشه اینها را خوب انعکاس میکنه. منتها تغییراتی البته که بیشتر در بین روشنفکران صورت میگیرن تا بین مردم عادی. و به چند نکته میخواستم در این داستان اشاره بکنم. نکته اولش اینه که اونجا از با یه تصویری رو میشیم، یه تصویر نوینی از عشق، عشقی که نه فقط یک احساس رمانتیک جدا از زندگی واقعی قهرمانانه، بلکه یک انگیزه‌ای در زندگیشون ایجاد میکنه و در تار و پود زندگی فعالیت‌های روزمره‌شون تأثیر زیادی میذاره. و اینجا مهندیزی که در عنوان داستان اسمش میاد عاشق اوشنگ یک مرد انقلابی جوان و اونها در عین اینکه عاشق هم دیگه‌اند عاشق وطنشون هم هستند که این یک نکته کاملا جدیدیه، همچین چیزی قبلا تقریبا وجود نداشته. دنبال اینند که بتونند این وطن را اصلاح بکنند و دنبال اینند که بتونند در واقع در این انگیزه‌ای که عشق میشه، اون هیجانی که عشق ایجاد میکنه، از این برای تغییر دنیای پیرامونشون استفاده کنند. و این تغییری که میخوان در اطراف انجام بدن، اون ایده هایی که دارند اهمیتشون از اهمیت خود عشقشون کمتر نیست، بلکه حتی میتونیم بگیم که یه جوری با هم اول مخلوط شدن که اینها رو دیگه نمیشه از هم جدا کرد. حالا اشاره بکنم که اونجا بحث میشه از نقشی که زن در جامعه باید داشته باشه، از اینکه زن ایرانی منفعله و این منفعل بودنش ایراده، این منفعل بودنش در واقع به فرهنگ شهری اینجا اطلاق پیدا میکنه و گفته میشه که در روستاها در فرهنگ بومی چنین وضعیت مصنوعی وجود نداره، بلکه زن و مرد در کنار هم زندگیشون رو میسازن و زن شریک زندگی شوهرش. و البته چنین تصویری که زن قرار شریک زندگی شوهرش باشه تصویریه که نه فقط در نصب پیدا میشه، بلکه در شعر اون دوره نیز میتونیم از اون نشانه های زیادی پیدا بکنیم. و به خصوص اون شاعرانی از بین شاعرانی که حسرت کمبود فعالیت زن را در عرصه اجتماعی احساس می کردند و از آن می نالیدند، بیشتر می توان از ایرج میرزا نام برد
و نیز از میزورشکی که اونها بر این باور بودند که همینطور که در غرب نیست زن و شوهر در واقع در کنار هم مسئولیت روزمرهشون را انجام میدن، مسئولیت های روزمرهشون را انجام میدن، همینطور در ایران هم نیست باید باشه. یعنی این یک واقعیت مصنوعیه، این یک نشانه یک عقب‌روی خطرناک برای پیشرفت جامعه است که این در ایران نمیتونه خوب انجام بشه. و همین دیدگاه البته در شعر زنان نیز پیدا میشه، همونطور که اولش عرض کردم در اون زمان زنان نسبتا زیادی داریم و که دست به قلم میشوند و البته به این معنا نیست که حتما همشون طرفدار اصلاحات اجتماعی هستند. بسیاری از اونها همون شعرهای کلاسیک در قالب کلاسیک و بدون تغییرات زیادی در مضمون در فن شعر ارائه میدن، بلکه کسانی نیز هستند البته که این دید را که این دیدشون متفاوته و میخواستم توجه شما را به اون شاعرانی جلب کنم که در دوره مشروطیت شعر میگن و شاعر زنند و البته بسیاری از اونها خیلی روی نقش زن و روی احتیاج به تغییراتی در نقش زن شاید تأکید نمی کردن، بلکه از همون بگیم رودخونه وسیع شعر اصلاح طلبان اون موقع می رویدن و به همون مشکلات می پرداختن که شاعران مرد نیز آنها را مهمترین می دونستن. یعنی امیدوار بودند که بشه وطنشون را اصلاح کرد، که بشه به قول فاطمه سلطان خانم فراخانی یکی از این شاعران که بشه به کشتی علم در واقع کاری برای این وطن انجام بدن و این وطنشون را در واقع عوض بکنن و به پیش ببرن. و اونها نیز همینطور که شاعران مرد به اون آلبوهای بلندپروای گذشته ایران اشاره میکنند و در اون آلبوها چاره‌ای میجویند برای تغییراتی که میشه، امیدی میجویند بگیم بهتره، چون چاره‌اش حتما که یه چیز قدیمی نباید باشه، همینطور که عرض کردم بیشتر علم و تغییرات و مدرن سازیه تا برگشتن به گذشته، ولی این امید را از گذشته میجوستن. و البته بین آنها کسانی نیز بودند که بیشتر به همون مسائل زنان می پرداختند و البته فکر کنم احتیاج به حرف زیادی درباره طاهره قرة‌العین و اینکه در واقع پیشگامی بوده در این زمینه و این در واقع از دلایلی بوده، دلایل کشته شدنش شده در دوره ناصر عابدین شاه، که در واقع اولین کسی بود که از برابری حقوق زن و مرد
تقریبا علی بشر در اون زمان از برابری صحبت کرد، صحبت میکرد و برای آن خیلی شجاعانه گام برمیداشت که خوب این شجاعانه بودنش او را به قتل رساند. و همچنان کسان دیگه هستند که از جمله نیمتاج سلماسی را میتونیم اسم ببریم که اونها بیشتر به حقوق زن توجه میکنند و در واقع از اهمیت همکاری زن و مرد برای جامعه، برای تغییر جامعه. و البته این دوره مشروطیت دوره است که این بحث ها خیلی گرم گرفت و همینطور که میدونید در مجلات مطرح میشد، در روزنامه ها مطرح میشد و این کم کم تصویری از این زن مدرن، زنی که خارج از خونم قادر به همکاری با مرد هست و به کار برای جامعه هست، این کم کم به وجود می آمد. و البته هنوز اون آدم دوست داشت بگه که در همون دوره بود که اولین شخصیت کامل داستانی به وجود آمد که زن باشه، ولی در واقع نتونست این دوره به این نقطه برسه و این مال دیگه اوایل سلسله پهلویه که چنین کتابهایی به وجود میان و چنین شخصیت ها کم کم دوباره هرچند خیلی طول میکشه باز تکامل پیدا میکنن، چون همینطور که عرض کردم بیشتر نویسندگان نیست مرد بودند، هنوز اون ساختار سنتی جامعه باعث می شد که زن و مرد خیلی از همدیگه جدا باشند در زندگی روزمرهشون، در واقع همدیگر را خیلی خوب نتونند درک بکنند، بیشتر به همدیگه از زاویه همون نقش اجتماعی نگاه بکنند که ایفا می کردند تا اینکه واقعا بتونند اون دغدغه های شخصیت مقابلشون را خوب درک بکنند. و این در آمدن زنها از این زندان خونه میشه گفت و مشغول شدنشون به کار، حالا چه بسا که در ادبیات همون دوره پهلوی میبینیم که به چه بدبختی در واقع دست به کار شدنشون، باعث میشه به هر حال که کم کم این شخصیت بیشتر پیچیده بشه، بیشتر در شرایط جور و جور زندگیش دیده بشه و بتونن نویسندگان مرد نیست در موردش بیشتر توضیح بدن، حالا که در اون زمان هنوز چه بسا که این یک تصوراتی بود که کمتر در واقعیت ریشه داشت و بیشتر پادر هوا میتونیم بگیم بود و بیشتر به یک نگاه ایدئالیستی وابسته بود تا به یک شناخت عمیق. خیلی ممنون از توجه. خیلی سپاسگزار هستیم، هم به جهت اینکه زمان رو رعایت کردن، هم به جهت اینکه یکی از مهمترین موضوعات رو که تاثیر عمیقی هم بر جامعه ایران داره مطرح کردن، نقش زن. برای اینکه گفتگویی که ادامه این متن و صحبت سرکار خانم بود آغاز بشه، من دوست دارم یه خاطره ای رو بگم. استادی داشتیم و برای ما در رابطه با دوران قاجار به ویژه مسئله عکس ها و تصاویر این دوره صحبت میکرد. حتما شما دیدید در دوران قاجار دوربین عکاسی وارد ایران شد و همزمان عکس گرفتن به عنوان یک حرفه
شروع شد و به ما این اجازه رو امروز میده که تاریخ اجتماعی فرهنگی ایران رو با عکس ها هم مرور کنیم. در تصاویر زن ها هم وارد شدند، البته با قیافه مردانه، ابروهایی که خیلی پرپشت بود و حتی پشت لبهایی که سبز شده بود. و ایشون به ما این رو گفت که در حقیقت زنها برای ورود به جامعه از یک ساختار و شکل مردانه استفاده کردن تا بتونن وارد فضای اجتماعی بشن. اینجا برمیگردم به داستان شاهنامه. در شاهنامه ما زنهای قهرمانی داریم که پهلوانی میکنن، میجنگن، مبارزه میکنن و نقاب بر چهره میزنن و بعد که نقاب میفته مشخص میشه که این گرد آفرین بوده. برای خود من این سوال هست، خیلی دوست دارم خانم دکتر به ایشون پاسخ بدن. آیا حضور زنان در ایران دوره قاجار ناشی از یک فضای اجتماعی بود یا اینکه نه ناشی از یک سری افراد بود؟ چون بعضی از اسامی رو مطرح کردن، این اسامی افرادی بودن که با شعرشون، با نقش اجتماعیشون تأثیر گذاشتن، اما ما وقتی که تصاویر رو نگاه میکنیم یا گزارش‌های تاریخی رو میبینیم به نظرم میرسه که بایستی بپذیریم که زنان در همه ابعادشون، افرادی که اصلا ندیدیم، از زنان حرم تا زنانی که با لباس‌های مردانه ظاهر شدن، شاه رو همراهی کردن در سفر به اروپا، اگرچه از بین راه ماندن، یکی یکی اومدن و سعی کردن حضور اجتماعی و فرهنگی داشته باشن. این پرسش بنده بود، ولی قبل از اینکه خانم دکتر جواب بدن دوست دارم که دوستان دیگه هم اگر پرسش هاشون رو مطرح کنن که یک جا جنبندی رو داشته باشیم از خانم دکتر. من یه سوال دارم، در چقدر مذهب میکروفون رو فقط روشن بفرمایید؟ صدای من فکر میکنم نه چون مترجم نمیشتم. من فکر بود، یعنی نمیدونم این سوال من که چه صدای زنان همیشه بلند هست صدای معلم و اینکه چقدر مذهب دست و پای زنها رو میبست در این وضعیت، یعنی چقدر مذهب بازدارنده بود از اینکه اونها وارد اجتماع بشن، یعنی آیا مذهب هم توی این موضوع تأثیر داشت یا نه؟ پرسش های دیگه از دوستان؟ خب، اینها شما شروع کنید، بله. این که چقدر تأثیر داشتن زن خب در واقع حتما تأثیر، یعنی البته ما در ایران زیاد میشنویم که در واقع این گردنه که باعث میشه که سر تکون بخوره، ولی من خیلی از این راستش تصویر کشم نمیام. محدودیت هایشون حتما خیلی بیشتر از توانایی هایشون بود در این زمینه که خیلی فکر نمی کنم بحثی باشه، ولی البته اون تغییراتی که ایجاد میشد در ساختار سنتی و که باعث میشد که زن بتونه فعالیت بکنه، البته اون زنهایی که در دربار مجاز بودن این کار رو بکنن و عکس بگیرن، مثلا من تصورم اینه که خیلی وقتا در واقع عکس میگرفتن، ولی این عکس نشانه چیزی تواناییشون خیلی نبود، ولی خوب البته میدونیم که بعضی ها توانایی داشتن، بعضی از اونا توانایی داشتن، عکسای خیلی جالبی بودن. خب البته سفرنامه هایی هست که نشون میده که در قرن 19 ایرانی ها میرفتند اروپا، در این زمینه نیز خاطراتی داشتن و می نوشتن. بعضی ها می پسندیدند این وضعیت رو، بعضی ها نمی پسندیدند که این وضعیتی که یک زن خانه‌دار واقعیه، یعنی از مهموناش پذیرایی میکنه، در حدی درس خونده است که مثلا بتونه صحبت‌های فرهنگی رو داشته باشه با آدم‌های جور و جور که بتونه در یه سطحی
در واقع مهمان نوازی بکنه، نه فقط چای بیاره مثلا. اینو میپسندیدن خیلی ها، خیلی ها میدونیدن که چرا در ایران اینجوری نیست و گویا بعضی ها سعی میکردن همین روش رو در کشور خودشون نیست وارد بکنن و فکر میکنم که این روابط، البته من تاریخ دان نیستم، نظر شخصی منه، خانم پروفسور حتما میتونم بیشتر بگم، ولی تصورم اینه که اون آشنایی بیشتر و بیشتری که با فرهنگ غربی در ایران اون موقع صورت میگرفت حتما تأثیر زیادی در این زمینه داشت و حتما باعث میشد که این زنها بتونن درس اصلا انگیزه پیدا بکنن و اجازه بگیرن بعد بتونن واقعا درس بخونن و حوزه فعالیت های چه ادبی چه حالا تا یه حدی چه بشه گفت سیاسی بشن و این سال دوم، این تأثیر مذهب در وضعیت زن، من تصورم اینه که این بسیار سخته که آدم سنت و مذهب رو بتونه از هم جدا بکنه، یعنی خیلی ها حتما معتقدند که این مذهبه که این محدودیت ها رو ایجاد میکنه و که خوب دیگران هم پیرو همون مذهب هستن و با این حال بعضی از محدودیت هاشو اصلا قبول ندارن و میگن این یه چیز سنتی عرفیه در مذهب از اول نبوده. بنابراین من با توجه به اینکه در طایفه های مختلف جامعه ایران اون موقع وضعیت زن فرق داشت و مثلا زنان بومی واقعا آزادتر بودند از زنهای شهری، من تصورم اینه که نه، این بیشتر یه چیز عرفی بوده، این بیشتر یه چیز مربوط به سنت بوده و البته اینم یادآور بشیم که در بسیاری از مواقع نگهبان سنت زن در واقع و زنها بیشتر به سنت و اون قراری که بوده علاقه دارن و سعی میکنن آن را حفظ بکنن تا اون را بزرگ. خیلی بخشید. یه پیچ از اون بلندی ها روشن کنید که صدا بره برد. من سوال ندارم، صرفا با یک جمله مشکل داشتم، اونم این حکم صد درصدی در مورد اینه که قرة‌العین به علت نقش شجاعانه ای که بازی کرد به مدرسه. من عرض کردم که یکی از دلایلش همون چیزش بوده و همون تصوراتی که این زمینه داشت، ولی نه، این من در واقع نمیخواستم به جزئیاتش برم، اینا البته بس برانگیزه. بله بله. پرسش دیگری دوستا دارم؟ خیلی جالب جلسه اکثرا خانم هستن ولی در رابطه با مسئله زنان موضعی نمیگیرن. خب اگر این گفتگو رو پایان یافته رو خواهیم تلقی کنیم، خوب هستش که تشویق کنیم خانم از کراکوف بریم به بامبه، شهری در مرکز آلمان ولی یک کمی به سمت جنوب، ثروتمند.